سلام و عرض ادب خدمت هموطنان عزیز. امروز یک ویدیو آماده می سازم مخصوص به بانوای عزیز، به بانوایی که وقت زمانی که موتر شما چالان نمیشه دلیلش چی است. باز شما حتما پریشان میشه، میگین موتر ما سلف نمیزنم، ما چطور کنم؟ بهترین راه حلش براتون نشان میتم که طریقی آسان ضرورت بینش به انشورنس زنگ بزنین یا شما مثلا موترتان تو کنین ببرین به کدام مستری خانه. بیاین دوستا عزیز بانوای عزیز، به خاطر که آقایان کلگی بلد هستند مگر بانوا نیستند. اینی که است، اینی لین بدری است. این لین بدری وقت زمانی که لق باشه، اینی قسم شورک بخورم یا یک قسم پوپنک واری منگ میگیره اینجایشه. وقت زمانی که منگ گرفت بازی چی نمیکنه؟ برق تولید نمیکنه. اونموز که موتر چی میشه؟ از سلف میمانه. یا اینیش این لین مثبت بود، این لین منفیش است، یا لین منفیش یا لین مثبتش اینی قسم چیزا پیدا میکنه. اینی خود دوره شمع بدری باز اونموز که موتر از سلف میمونه. راه حل ازی چی است دوستا؟ راه حل ازی عزیز که میتونین شما آب جوش، وقت زمان دیدین که جا چتل شده، آب جوش شما میگیرین، مثل که چای دم میکنین، اونمو رو میارین در سرش خالی میکنین، در سر اینمی قسمت ها از این آب جوش هم اندازین، در این قسمتش آب جوش هم اندازین، پاک صفا میشه. این را میکشین، این را اتو میکنین لقی از این را، به خاطر که تایت اگر نبود شما شورک میتین، بازونمو آب جوش که انداختین پاک صفا میشه و موترتون سلف میزنه. یک مسئله. دوم مسئله، وقت زمانی که شما به طور مثال موترتان خراب می باشه، بانت بالا میکنین، موترتان اگر گرم بود کوشش کنین بانو عزیز که دایی دست نزنین. این بسیار خطرناک چیز است. خدای نخواسته رویتان می سوزانه، سبب سوختن رویتان میشه. دیگه بسیار کوشش کنین وقت زمانی که ماشین و موتر گرم بود دایی دست نزنین، ایره باز نکنین. وقت زمانی که باز بکنین سبب بسیار بدبختی و پریشانی میشه. خدای نخواسته. موفق باشین. خدا کنه که آقایان عزیز، برادر عزیز، شما آزرده نشین. نگوین توی گپ آسانه چرا تو ویدیو جور کردی، مگر همین گپ آسانه یک تعداد خانما، یک تعداد هموطنای ما بلدیت ندارن، ما به خاطر از اونا جور کردیم. موفق کامگار باشین. خداحافظ.